والوطن جوړو لنړۍ سره سیال والوطن جوړو لنړۍ سره سیال. فعالیت‌ها و دستاوردهای مهم وزارت فواید عامه در ماه حمل. وزارت فواید عامه به منظور انتقالات سریع و مسئول اموال تجارتی، محصولات زراعتی و حل مشکلات رفت و آمد مسافرین کار اعمار شمار زیادی از پروژه ها را آغاز نموده است. محترم الحاج مولا محمدی ساسانی سرپرست وزارت فواید عامه در ماه حمل سال 1404 هجری شمسی از جریان کار سرک لین دوم شاهراه کابل جلال آباد دیدار نمود. وی در جریان این سفر از کمپ‌های شرکت قراردادی و از یک بخش 32 کیلومتر سرک این شاهراه دیدار نمود که اکنون کار ابتدایی و تکنیکی آن از طرف ولایت کابل با شرکت ساختمانی و سرکسازی یونیورسال قرارداد شده است. همچنان سرپرست وزارت فواید عامه در جریان ماه حمل سال جاری به ولایت کندهار و خوست به منظور سرعت، کیفیت و ارزیابی پروژه های تحت کار ولایات متذکره نیز سفر نمود. در ولایت کندهار از جریان کار پروژه سرک کندهار ارزگان، پل سرکاری باغ ولسوالی میوند به طول 160 متر، جریان کار سرک سپین بولدک کندهار و سرک خاکریز کندهار بازدید نمود. و در ولایت خوست از پل بوریخیل در مسیر سرک خوست بندر غلام خان که کارهای ترمیماتی آن تکمیل شده است و همچنان از پلهای میدانی و باری که از اثر بارانها و سیلابهای موسمی قسما تخریب گردیده بود از نزدیک بازدید نمود و این پلها را در بخش ترانزیت افغانستان مهم دانست و افزود که کار ترمیم این پلها در پلان وزارت فواید عامه شامل می باشد. قابل ذکر است در ماه حمل سال جاری سرپرست وزارت فواید عامه امارات اسلامی در دفتر کاری خویش با محترم دیمیتری ژیرینوف سفیر کشور روسیه و هیئت امرایشان دیدار نمود. در این دیدار میان محترم الحاج مولا محمدی ساسانی سرپرست وزارت فواید عامه و آقای دیمیتری ژیرینوف در مورد ترمیم تونل سالنگ، ساخت تونل جدید و خریداری مواد سرکسازی و خط آهن، تجهیزات، ماشینری، مواد ساختمانی، غیر قطعات خط آهن و سایر مواد از کشور روسیه گفتگوهای همه‌جانبه نمودند. در ماه گذشته به منظور کنترل وزن وسایط باربری بلندتناژ و جلوگیری از تخریب سرک، یک پای ترازو در منطقه دشت آبدان ولسوالی دشت ارچی ولایت کندوز به ارزش بیش از 7.5 میلیون افغانی نصب و فعال گردیده است. همچنان در تاریخ 29 ماه گذشته سال روان سرپرست وزارت فواید عامه از مسیر شاهراه تونل بخش‌های بازسازی شده در سال گذشته قسمت‌های باقی مانده و روند آمدگی شرکت‌های قراردادی بازدید به عمل آورد و از بخش‌های تکمیل شده که در سال گذشته شامل پلان شده بود ابراز خرسندی نمود و مسئولین شرکت‌های قراردادی هدایت داد تا مطابق پلان برای آغاز کار بخش‌های باقی مانده شاهراه سالنگ‌ها آمادگی کامل داشته باشند و همزمان با مساعد شدن هوا کار را آغاز و در زمان تعیین شده تکمیل نماید. از اثر بارندگی‌های اخیر و سرازیر شدن سیلاب‌ها در چندین ولایت بقایای مواد رسوبی به سطح شاهراه‌ها و سرک‌ها جمع‌آوری شده بود و در رفت و آمد مسافرین مشکلات را به وجود آورده بود که در اسرع وقت توسط تیم‌های ولایتی وزارت فواید عامه پاکاری شد و مشکلات هموطنان عزیز حل گردید. همچنان الحاج مولا محمدی ساسانی سرپرست وزارت فواید عامه امارات اسلامی افغانستان در تاریخ اخیر ماه حمل با آقای گزیس اکباسوف سفیر کشور قزاقستان دیدار نمود و هر دو طرف در مورد شماری از موضوعات مهم بحث و گفتگو کردند. در این نشست دو جانب در رابطه با انتقالات اموال تجارتی به افغانستان، افزایش ترانزیت اموال تجارتی از طریق افغانستان با سایر کشورها و سرمایه‌گذاری شرکت‌های ساختمانی قزاقستان در پروژه‌های زیربنایی افغانستان به ویژه در بخش خط آهن گفتگوهای همه‌جانبه نمودند. قابل یادآوری است از آغاز تا ختم ماه حمل 1404 هجری شمسی از طریق خطوط آهن وزارت فواید عامه افغانستان 306765 متریک تن اموال نفتی، غیر نفتی و دیگر مواد به کشور وارد و صادر شده است. در مجموع انتقالات یک بخش آن ترانزیت و صادرات می باشد. در ماه حمل سال روان 29771 تن اموال تجارتی ترانزیت و صادر شده که مقدار زیاد آن کینو، کچالو، میوه خشک و جوس آب انار است.